تیتر اول امشب: چه کسانی پشت حمله راکتی به اربیل هستند؟ آمریکا گفته به سزای اعمالشان میرسند، ایران گفته نقشی نداشته. گروه ناشناخته اولیای دم مسئولیتش را پذیرفته. شروع تحقیقات مشترک دولت اقلیم و بغداد. وضعیت نامعلوم و نگران کننده بهنام محجوبی. قوه قضاییه میگوید مسموم شده. گزارش حاکی است او با دستگاه تنفسی زنده است. و حراج تهران زیر ذره‌بین. ماجرای اتهام‌های پولشویی چیست؟ آیا حراج تهران برای هنر چکش میزند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. در حمله راکتی دیشب گروه شیعه اولیای دم به اطراف فرودگاه بین‌المللی اربیل در نزدیکی پایگاه نیروهای نظامی آمریکایی در شمال عراق 1 نفر کشته و تعدادی مجروح شدند. در واکنش به این حمله، آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا گفته کشورش از این حمله راکتی بسیار خشمگینه و قول داده مسئولان این حمله به سزای اعمالشون برسند. گروه شیعه اولیای دم که مسئولیت این حمله رو به عهده گرفته، نیروهای آمریکایی رو به حملات بیشتری در عراق تهدید کرده. در طول برنامه به کمک تیمی از خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو پوشش میدیم. پیش از همه بریم به خود محل انفجار در اربیل عراق. همکارم تروسکه صادقی از دیشب این تحولات رو دنبال کرده. از تازه ترین هایی که میدونی بهمون بگو. تروسکه اگه صدای من رو میشنوی از تازه ترین ها بگو. من صدای شما رو ندارم، ولی خب از آخرین جزئیات برای شما صحبت میکنم. ساعتی پیش گروه سرایا به اولیا الدم، گروه مسلحی که خودشون رو مسئول این حمله معرفی کردن، گفتن یک بیانیه دیگه صادر کردن، گفتن که در خاک اقلیم کردستان عراق حضور دارن، هر زمان که بخوان میتونن اقدام نظامی انجام بدن. اقلیم کردستان رو متهم کردن به اینکه دارن همکاری میکنن با آمریکایی‌ها و حتی از خاکشون استفاده میکنن برای استقرار بیشتر نیروهای آمریکایی. در تازه ترین واکنشش سخنگوی حزب دموکرات کردستان عراق اعلام کرده که این حمله با امکانات، امتیازات و تحت پوشش هشت شعبی در کنار هشت شعبی یک گروه خارج از قانون اون رو انجام داده. هشت شعبی همه ما میدونیم که یک گروه مسلح نزدیک به ایران در عراق فعالیت گسترده‌ای داره و همه بیانیه هایی که امروز بعد از حمله منتشر شد، مثل بیانیه وزارت داخلی اقلیم کردستان عراق، هم به نوعی هشت شعبی رو متهم کردن به این اقدام. وسعت و خسارات این اقدام هم یعنی خسارات جانی و مالیش موجب شده که از دید بزرگتری بهش نگاه بشه. دقایقی پیش جنین پلاسخارد، نماینده سازمان ملل در عراق، گفته که با شورای امنیت موضوع رو مطرح کرده. همچنان شما هم گفتید ایران گفته که انتصاب این حمله رو رد میکنه، اما به گفته ناظران اولیا الدم شاخه‌ای وابسته به حزب الله عراق و این نیروهای تحت حمایت ایران هستند که همیشه اقدامات مشابهی رو انجام میدن. تروسکه صادقی در اقلیم کردستان از اربیل، ممنونم از تو. همکار دیگرم آرش علایی هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آرش، از واکنش آمریکایی ها بگو. آمریکایی، اونایی که نزدیکترن به دموکرات ها، مثل NBC، مثل MSNBC، چند تا پنل گذاشتن، کارشناسای مختلف دعوت کردن. در این پنل ها بیشتر در مورد این صحبت شد که خواسته های کشورهای مثل عربستان، اسرائیل و امارات متحده عربی قرار باشه که وارد مذاکرات احتمالی آینده با جمهوری اسلامی ایران باشه، باعث کند شدن مذاکرات. نزدیک به دموکرات بیشتر این سوال رو داشت. درست هست که ایالات متحده بخواد در مذاکرات آینده بخواد کشورهای منطقه را وارد بکنه، به خاطر این داستان پیچیده‌تر خواهد کرد. از اون شبکه‌های نزدیک به جمهوری خواه یواش یواش دارن باد انتقاد میگیرن. وزارت خارجه و دولت بایدن رو متهمشون میکنن به اینکه نسبت به جان آمریکایی‌ها بی‌توجه هستن. این یک بازی باخت الان برای دولت بایدن، به این دلیل که اگر بخواد عکس العمل نشون بده اونجوری که باید عکس العمل نظامی نشون بخواد عکس العملشون نده، اون وقت متهم به ضعف میشه. ممنونم از تو آرش علایی و پوزش میخوام به خاطر مشکلی که در ارتباط ماهواره ما با همکارم در واشنگتن دی سی بود. مهمان دیگر ما جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز هست، همینجا در بریتانیا به ما پیوسته. آقای هاشمی، حالا ایران که تکذیب کرده، ولی به هر حال هستن کسانی که دارن انگشت اتهام رو متوجه ایران میکنن که مستقیم یا غیر مستقیم
در بعضی از این حملات این چنینی دست داره. فکر میکنید این چه تأثیری خواهد گذاشت بر مذاکرات احتمالی بین ایران و آمریکا؟ وقت شما بخیر. بسیار مؤثر هست. نهایتاً ایران تا حدودی بسیار نگران هست، مایوس هست. این انتظاری که خیلی طول کشید برای ایران نهایتاً میخواد بدونه واقعا بایدن چه کار میخواهد بکنه، چه استراتژی داره و ایران هیچ در واقع تأثیری در حوزه دیپلماتیک بر علیه ایالات متحده آمریکا ندارد. از این رو تلاش میکنه با عرض اندام‌ها و عضلات خودش. در یمن ما شاهد بودیم که هفته گذشته حملاتشون بسیار شدت پیدا کرده بر علیه عربستان سعودی و اینجا هم در واقع در عراق با توجه به اینکه در واقع اقلیم کردستان یک اقلیم امنی هست و ایران تصور میکنه یک پایگاهی برای آمریکا اونجا تبدیل شده، میخواهد واقعا این پیغام رو با آمریکا برسونه که هر جای عراق برای آمریکایی ها ناامن هست و نهایتاً میخواهد این فشار را به بایدن بیاره که هرچه سریعتر به برجام برگرده. منتها من فکر میکنم این در واقع اثرات منفی و معکوسی خواهد داشت. امروز ناتو تصمیم گرفت تعداد نیروهای خودش در عراق از 500 نفر به 5000 نفر برسونه و من فکر میکنم این عملیات بایدن و حتی ناتو و سایر حلفا این را وادار خواهد کرد که در واقع بیشتر تصمیم بگیرن که در عراق بمانند و به حاکمیت ملی عراق و به کردها کمک بکنن و نهایتا نفوذ ایران در عراق نمیتونن بپذیرن که به عنوان یک پایگاه جهت فشاروار ساختن بر علیه ایالات متحده آمریکا تبدیل بشه. ممنونم از شما جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز با ما. بریم به یمن. یکی دیگه از چالش‌های اصلی دولت بایدن در خاورمیانه از امروز آمریکا شبه نظامیان حوثی رو که مورد حمایت جمهوری اسلامی از فهرست گروه‌های تروریستی خارج کرده. آمریکا همینطور به حمایت 5 سالش از ائتلاف رهبری عربستان در جنگ یمن هم پایان داده، هرچند گفته از عربستان در برابر حمله شبه نظامیان حوثی مورد حمایت ایران حمایت میکنه. منصور فرهنگ، استاد روابط بین‌الملل در کالج بنینگتون از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، این یک تغییر موضع روشن هست از کابینه قبلی تا دولت فعلی آمریکا؟ به هیچ وجه. در واقع نقش آمریکا در یمن محدوده و در واقع تأثیری روی آینده اون کشور نداره. جنگ یمن یک جنگ بومی و داخلیه که 60 سال ادامه داره. از سال 1962 تا 1970 مصر در اینجا آلودگی داشت و 70,000 سرباز فرستاده بود و جالب اینجاست که در اون دوره عربستان سعودی از زیدی ها یا شیعیان که امروز به عنوان حوثی ها مطرح شدن دفاع میکرد. متاسفانه امروز رسانه های خارجی و به طور کلی در داخل منطقه فکر میکنن یک جنگ نیابتی یا منطقه‌ای. هر وقت این جنگ شروع میشه کشورهای منطقه درش آلودگی پیدا میکنن، ولی مشکل اساسی در یمنه که این گروه ها قبیله های متعدد که 5 بخش مختلف یمن رو کنترل میکنن توانایی همکاری، همزیستی و پذیرش کثرت‌گرایی رو ندارن. بنابراین فاجعه بزرگ انسانی درست کردن که امروز نه سازمان ملل متحد و نه گروه‌های فعال در داخل منطقه توانایی رایزنی دارند. ممنونم از شما. منصور فرهنگ، استاد روابط بین‌الملل در کالج بنینگتون از نیویورک با ما. گزارش‌های ضد و نقیصی درباره وضعیت بهنام محجوبی، زندانی عقیدتی در ایران منتشر شده. بعضی منابع گفتن علائم حیاتی در او وجود نداره و فقط با دستگاه تنفسی زنده است. ویدئویی تکان دهنده از گریه‌های مادر او در بیرون بیمارستان موجی از واکنش و همدردی رو در شبکه‌های اجتماعی به همراه داشته. خبرگزاری رسمی قوه قضاییه هم گفته او به دلیل مصرف دارو مسموم شده. مسعود رخشان مسئول خبرگزاری رسمی درویش گنابادی از تهران با ماست. آقای رخشان، چه میدونیم در مورد آخرین وضعیت او؟ سلام به همه هموطنان عزیز. ببینید، آقای بهنام محجوبی الان در وضعیتی هست که هوشیاریش 3 هست، انتوبه هست، با دستگاه ونتیلاتور تنفس میکنه، ولی خب زنده هستن. ما منتظر یک معجزه هستیم که به حال ایشون سلامتیشون رو به دست بیارن. یه اخباری ما دیدیم که حالا نشون میداد که ایشون فوت کردن، ولی خیر، فعلا فوت نکردن. انشالله بهبودیشون رو پیدا میکنن، ولی خب هوشیاریشون از 4 متاسفانه 3 هست و زیر دستگاه هستن.
گفته شده که مادر ایشون برای مدتی خیلی کوتاه تونسته با ایشون ملاقات کنه. درسته، مادرشون تونست ملاقات کنه و الان هم آزاده که هر لحظه که بخواد بتونه بره ملاقات کنه. مسئولین زندان متاسفانه چند روز پیش، حالا دیر به نظر من، اجازه دادن که با حکم وثیقه بهنام بیاد بیرون، ولی خب دیگه الان دیگه دیره. کاش این اتفاق زودتر میافتاد و این شخصی که ما چندین و چند بار به مسئولین محترم قوه قضاییه و امنیتی حالا توصیه کردیم که ایشون تحمل حبس نداره و ایشون بیاد بیرون، حداقل به نوع دیگری مجازات بشه، ولی خب این کار انجام دادم، ولی خب یه مقدار دیر. ممنونم از شما. مسعود رخشان، مسئول خبرگزاری رسمی دراویش گنابادی از تهران با ما. به موضوع دیگه بپردازیم. کار هنرمند ایرانی در یک حراج خارجی چند هزار دلار به فروش رفت. ظاهراً یک خبر هنری، اما سابقه قیمت این اثر در کجا و چطور شکل گرفته که هزاران دلار پول رو به جیب سرمایه‌گذاران میریزه و وارد ایران میکنه؟ چرا به حراج تهران انگ پولشویی میزنن؟ بانک پاسارگاد و ستاد فرمان اجرایی امام در حراج تهران چه میکنن؟ امشب حراج تهران رو زیر ذره بین میبریم. شما این تابلو رو چند می‌خرید؟ 100 میلیون تومان، 1 میلیارد تومان، 100,000 دلار، 150,000 دلار؟ شاید بشه قیمتش رو با نقاشی‌های مشابه و سابقه فروش حدس زد. بذارید دست بالا رو بگیریم. سال 1386 این اثر از همین نقاش در حراجی کریستیز دبی 145,000 دلار فروش رفت. 2 سال بعد این یکی نزدیک 87,000 دلار. اجازه بدید ببریمشون روی نمودار، شاید راحت‌تر بشه قیمت رو حدس زد. سال 1389 یک اثر 56,000 دلاری فروخته، باز هم در دبی، و سال بعد از اون یک اثر به قیمت 104,000 دلار. اونطور که در وبسایت شخصی نقاش اومده، نقاش ما فروش دیگه‌ای توی حراج‌های بین‌المللی نداشته و اگه یکم جلوتر بریم میرسیم به پارسال که یک اثر به قیمت 850 میلیون تومان در حراج تهران فروخت که ما اینجا به دلار آوردیمش. خب با این تفاصیل و این نمودار چه قیمتی روی این کار میذارید؟ ببینیم چقدر چکش خورده. 8,200 10 میلیارد. ایوالا 10 میلیارد. من دیگه بیام پایین. 12 میلیارد و 500. مبارکتون باشه. این اثر آیدین آغداشلو بود که همین امسال به خاطر اتهام آزار جنسی مدتی تیتر اول خبرها بود. مطابق اعلام حراج تهران 12 میلیارد فروش رفت، معادل 600,000 دلار. همین شد که دوباره حراج تهران و حاشیه‌هاش کلی سر و صدا کرد. اما این حراج تهران چیه؟ چرا این همه حاشیه داره و چرا بعضی‌ها بهش انگ پولشویی و زدوبند و پارتی بازی میزنن؟ حراج تهران کارش رو از سال 91 شروع کرده. اعضای هیئت مدیرش در حال حاضرینن. بعضی از این اسما اتفاقا جالبن، مثل سید مسیح بهشتی. پدرش سید محمد بهشتی از مدیران قدیمی جمهوری اسلامی و سمتاش 1 و 2 تا 10 تا نیست. مرتضی کاظمی که همین الان رئیس هیئت مدیره بنیاد رودکیه و هم مشاور اقتصاد فرهنگ و هنر وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی، و البته علیرضا سمی آذر دوست آیدین آغداشلو. خیلی ها حراج تهران رو به نام او میشناسن. مدیر موزه هنرهای معاصر در دوران خاتمی و عضو هیئت مدیره شرکت البرز که کارش حمل و نقل همون آثار هنریه که حراج تهران خرید و فروش میکنه، و البته عضو هیئت مدیره شرکت توسعه گردشگری سبانگار پردیسان که پارسال منحل شد. اما رئیس هیئت مدیره سبانگار پردیسان کی بود؟ شبکه عریض و طویل سرمایه‌گذاری اعزام و مالک سرمایه‌گذاری اعزام عباس ایروانی که به پدرخوانده مافیای قطعات خودرو در ایران معروفه، و البته متهم ردیف اول پرونده قاچاق قطعات خودرو به مبلغ بالای 764 میلیون دلار. ماجرا اما به همینجا ختم نمیشه، چون با ادامه این سرنخ‌ها حراج تهران به بانک پاسارگاد و ستاد اجرایی فرمان امام وصل میشه. اما چطوری؟ برگردیم به سبانگار پارسیان که گفتیم رئیس هیئت مدیرش سرمایه‌گذاری اعزامه. اما نماینده سرمایه‌گذاری اعزام توی اون شرکت علی اسلامی بیتگلی بود. از اون مدیرانی که رد پاش همه جا هست. بیتگلی به نمایندگی از سرمایه‌گذاری پارس آریان جایگزین کاظم میرولد در شرکت توسعه انبوه‌سازی پاسارگاد میشه. کاظم میرولد معاون سیاسی وزیر کشور در دولت حسن روحانیه و جالبتر
رئیس فعلی هیئت مدیره بانک پاسارگاد. شرکت پارس آریان هم در واقع شرکت هلدینگ بانک پاسارگاده. رئیس هیئت مدیره هلدینگ بانک پاسارگاد کسیه که میتونید امضاش رو روی 100 تومانی‌های قدیمی ببینید. مجید قاسمی، رئیس سابق بانک مرکزی. سهامدار عمده بانک پاسارگاد هم ستاد اجرایی فرمان امامه. بانک پاسارگاد از مشتریان اصلی حراج تهرانه و سمی آذر در دوره خاتمی مدیر موزه هنرهای معاصر بود. همون موقع دستور میده 500 اثر رو که به گفته او ارزش چندانی نداشتن به انبارها منتقل کنن. در 15 سال بعد یعنی سال 93 ملا نوروزی مدیر وقت موزه متوجه شده که 40-50 اثر ارزشمند در بین اون آثاره. این آثار یکباره به سرقت میرند و چند ماه بعد سر و کله تعدادی از اونها از موزه بانک پاسارگاد پیدا میشه. مشاور خرید موزه پاسارگاد در اون موقع اما کسی نیست جز علیرضا سمی آذر، عضو هیئت مدیره حراج تهران. یک بار هم آقداشلو گفته بود بانک پاسارگاد با افتتاح موزه کار درست و به جای فرهنگی انجام داده. به این ترتیب آثار به قیمت بالا تو حراج تهران به خریدارانی مثل بانک پاسارگاد و سام سرویس فروخته میشن و همین قیمت به عنوان سابقه و شناسنامه‌شون بعدها توی حراجی‌های خارجی تو کارشناسی تاثیر میذاره تا دلارهای شسته و رفته وارد کشور بشه به همین سادگی. اما حالا با حراجی مواجهیم که با اتهام جعل اثر نقاشان معروف، ایجاد حباب قیمت برای آثاری که ارائه میده و نقض قوانین معامله روبروه و از طرفی با شرکت‌های مثل شرکت پارس آریان، هلدینگ بانک پاسارگاد و سام سرویس که خریدار گرانترین آثار و یا حامیان حراج تهرانند. شرکت‌هایی که سهامدار همدیگه هستند و غیر مستقیم به ستاد اجرایی فرمان امام وصل میشن. ستادی که با اینکه تحریم بین‌المللی، ارزش دارایی تحت کنترلش بالغ بر 95 میلیارد دلار و بالاخره کسانی مثل سمی آذر و بهشتی و مرتضی کاظمی و هنرمندانی مثل آیدین آقداشلو که با چند خط کوتاه به این شرکت‌ها و سرمایه‌دارهاشون بستن. سوال بزرگ شاید اینه: آیا حراج تهران واقعاً برای هنر چکش میزنه؟ ایران و روسیه در حال برگزاری رزمایش دریایی مشترکی در اقیانوس هند هستند. این رزمایش در منطقه‌ای به وسعت 17,000 کیلومتر برگزار میشه و در این مانور نظامی یگانهای ارتش و سپاه و یگانهای شناور روسیه حضور دارند. حبیب الله سیاری، معاون هماهنگ کننده ارتش ایران هم گفته جنگ‌های آینده متفاوت خواهند بود و ما باید برای اون روز آماده باشیم. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه، از مسکو همراه ماست. آقای سفروف، واقعا این مانور نظامی نشان همکاری‌های نظامی گسترده روسیه و ایران هست؟ در واقع اینو میخوام ازتون بپرسم که اگر روزی شرایطی پیش بیاد که ایران درگیر بشه با کشوری مثل اسرائیل، مثل ایالات متحده، آیا روسیه حاضر هست در کنار ایران بجنگه؟ ببینید، هدف رسمی که تامین امنیت منافع دو کشور با این رزمایش باید آماده بشه، این هدف رسمیه، ولی هدفهای اصلی این رزمایش چیزهای دیگری هستند. پاسخ اصلی ایران به رقیبان و دشمنان ایران که در اینجا یه بازیگری جدیدی به میدان اومده که دیگه این کشورهایی که آزادانه در این منطقه داشتن حرکت میکردن و حضور داشتن دیگه در مصاحبه های خودشون این فاکتور رو به نظر بگیرن که اینجا دیگه یه کشوری اومده که از محوطه خودش که کاملا شمال اقیانوس هند مال ایرانه. خب همین رو بپرسم، بعضی از این دشمنان ایران که دارید اشاره میکنید روابط کم و بیش حسنه‌ای با مسکو دارن. ببینید، همکاری های خوبی که در این رزمایش دیده میشه، همکاری های نظامی در سطح جدیدی که همکاری های سیاسی رو دنبال خود میکشه. این یک. دوم، در این رزمایش تکنولوژی جدیدی ایران و روسیه تست و امتحان میشه که این خودش سطح همکاری رو بالا میبره و امنیت رو تامین میکنه و اصلا مهم اینجا نشون میده که یه بازیگری قوی جدید به این منطقه وارد شده. این از لحاظ امنیت و مهم بودن آزمایش برای ایران. در رابطه با روسیه این نشون میده که برای ایران اهمیت ویژه قائل هست و ایران رو یک بازیگر خیلی مهم روسیه قبول داره. این یک. دوم، تاکتیک و استراتژی همکاری های نظامی را در این منطقه داره با این کشور انجام میده که
در روزی مبادا، در روزی ایکس، اگر اون درگیری هایی که شما منظورتون هست انجام بشه، روسیه یک پکیجی آماده داشته باشه که در چی سطح و با چی کیفیت میتونه وارد میدان بشه. حتما این آزمایش نشون میده که استراتژی که الان در سمت همکاری‌های خوب انجام میشه، یک آمادگی دو کشور رو برای تهدیدهایی که به کشور ایران و روسیه هستن خوبتر خودشون آماده بکنن. این خیلی و خیلی کار مهمی بود و همکاری‌های دو کشور رو به سطح استراتژی داره میکشونه و این واقعا دشمنان ایران، رقیبان ایران رو الان هم در مناطق دیگه داره خیلی حساس کرده که چرا اینجا آمدن، چیکار باید میکنن، چه هدف دارن. ولی اینها لازمی خودشون دارن که از خودشون دفاع بکنن و خیلی مهمه که روسیه به این منطقه اومده، دست ایران را گرفته و با مشارکت ایران از مناطق خودش هم در این منطقه دفاع میکنه. سپاسگزارم. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر از مسکو با ما. ایران، ترکیه و روسیه در 15مین نشست موسوم به آستانه برای پایان به جنگ داخلی سوریه شرکت کردند. این مذاکرات در شهر سوچی روسیه برگزار میشه. نمایندگان چند کشوری که مستقیما در جنگ داخلی سوریه درگیر هستند به علاوه تعدادی از همسایگان سوریه در این نشست شرکت دارند. حدود 10 سال از جنگ داخلی سوریه گذشته، نزدیک به 400,000 نفر کشته شدند، 7,600,000 نفر آواره شدند و بیش از 5 میلیون نفر هم به کشورهای دیگه پناهنده شدند. یکی از بدترین جنگ‌های داخلی در تاریخ معاصر که خیلی از کشورهای دیگر رو هم درگیر کرده. ایران و روسیه به عنوان متحدان بشار اسد در این جنگ داخلی درگیرند و ترکیه به عنوان حامی گروه‌های نزدیک به خودش در میان مخالفان. آمریکا و نیروهای ائتلاف و بعضی از کشورهای منطقه هم از گروه‌های مختلف در این جنگ داخلی پشتیبانی می‌کنند. در نشست امروز علاوه بر ایران و روسیه و ترکیه، اردن و عراق و لبنان هم برای اولین بار به عنوان ناظر در این نشست شرکت دارند. نماینده سازمان ملل در امور سوریه گیر پدرسن، نمایندگان دولت سوریه و برخی از نمایندگان مخالفان هم در این نشست هستند. نشست امروز بعد از دور تازه مذاکرات درباره قانون اساسی سوریه در ژنو سوئیس برگزار میشه. مصدق پارسا همکارم از مسکو با ماست با جزئیات بیشتر. مصدق. نشست امروز فرداد در طول روز بیشتر نشست‌های دو جانبه بین مقامات مختلف و نماینده‌های کشورهای مختلف بود. آقای الکساندر لاورنتوف، نماینده ویژه ولادیمیر پوتین، علی اصغر خاجی، مشاور ارشد سیاسی وزیر خارجه ایران و سلجوق اونال، رئیس دپارتمان سوریه در وزارت خارجه ترکیه، سه نماینده اصلی سه کشوری هستند که به عنوان طرف‌های اصلی شناخته میشن. تازه 2 ساعت پیشتر نشست‌های سه جانبه با حضور طرف‌های دیگه و هیئت‌های ناظر آغاز شده. گفته شده که در مورد رسیدن به یک توافق سیاسی، در مورد بازگشت مهاجران، در مورد مبارزه با تروریسم، پیدا کردن گمشده‌ها گفتگوهای صورت میگیره. نماینده صلیب سرخ هم در این نشست هست. نماینده ویژه ولادیمیر پوتین در امور سوریه که رهبری هیئت روسیه را در این نشست داره، گفته که از آمریکا هم دعوت کرده بودن ولی حاضر نشده در این نشست شرکت کنه. مصدق پارسا از استودیوی ما در مسکو ممنونم از تو. تا الان تقریبا نیمی از کل جمعیت اسرائیل واکسینه شدن. حالا نتایج تحقیقات در مورد این واکسیناسیون با واکسن فایزر که از آخر آذر ماه در اسرائیل شروع شده نشون میده که افراد واکسینه شده حتی در برابر ویروس‌های جهش یافته کرونا هم مسئول‌تر از بقیه هستند. با این حال هنوز هم عده‌ای از اسرائیلی‌ها به دلیل مختلف علاقه چندانی به تزریق واکسن ندارن. اشکان صفای همکارم از حیفا با ماست. اشکان، چه هست دلیل اینکه بعضی از اسرائیلی‌ها نمیخوان این واکسن رو بزنن؟ بله، من اول بگم که شمار افراد واکسینه شده الان به بالاتر از 66% افراد واجد شرایط رسیده. اما در مورد افرادی که واکسن نمیزنن 2-3 گروه هستن. بخشی از اونها، یک بخشی در واقع از یهودیان به شدت مذهبی هستن که واکسن نمیزنن. یک بخش دیگه که واکسن نمیزنن فلسطینی تباران شهروند اسرائیل هستن به دلایل مختلف. بخشی دلایل مذهبی، بخششون به دلیل اینکه به دولت اطمینان ندارن و بخششون هم اینکه بیشتر تحت تاثیر اون فیک نیوزی هستن که در اینترنت میبینن و بخشی هم جوانایی هستن که میگن ما اصولا نیازی نداریم واکسن بزنیم. اما دولت چه کار میکنه؟ یک بخشش بخش کمپین تبلیغاتی هست که در همه این در واقع گروه‌های جمعیتی که گفتم داره برگزار میکنه و انجام میده. یک بخش دیگه شامل هست که از هفته آینده که قرار هست کم کم کسب و کارها باز بشن و محدودیت‌ها از بین بره. برخی از محدودیت‌ها فقط برای کسایی از بین میره که هر 2 دوز واکسن
کرونا رو زده باشن و یک هفته هم از دوز دومشون گذشته باشه و اون چیزی که با پاسپورت سبز معروف شده رو گرفته باشن، مثل ورود به بعضی از اماکن، مثل در واقع باشگاه‌های ورزشی، هتل‌ها و بقیه اماکن تفریحی. اشکان صفایی در حیفای اسرائیل، ممنونم از تو. و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب با زیرنویس فارسی هم ببینید. تا برنامه بعدی، بدرود.